یه ابزار مجانی خیلی جالب گوگل داره که شما میتونی باهاش برید توی همه کتابای دنیا از 500 سال پیش به این طرف سرچ کنی، ببینی یک کلمه در طول تاریخ چقدر توی کتابا تکرار شده، تکرارش زیاد شده، کم شده، با چه الگویی زیاد شده، یا مثلا دو تا کلمه مختلف رو با هم مقایسه کنی ببینی اینا کدومش توی کتابا بیشتر اومده، هرچی اومدیم جلوتر کدوم کمتر اومده. توی یکی از اپیزودهای پادکست بی پلاس ما درباره این گوگل بوکس انگرام ویو صحبت کرده بودیم. من توی این ویدیو میخوام چند تا کلمه رو که خودم کنجکاو بودم رفتم توی این ابزار سرچ کردم بهتون نشون بدم. فکر میکنم برای بعضی جالب باشه که خودشون هم برن و یه خورده باهاش بازی کنن، هم سرگرم کننده است هم بسیار آموزنده. من علی بندری، این ویدیو در کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه. خب ابزار اینه، اسمش گوگل بوکس انگرام ویور و صفحه‌شو که باز کنید یه همچین جایی میارتتون از همون اول. خودش با یه مثال نشون میده که چی کار میکنه. داره مثلا همه کتابایی رو که آنلاین شده، همه کتابایی رو که آنلاینش هست، از 1500 در واقع متعال این دو تا سوژه هاش از 1800 که شروع میشه معنی دار میشه نموداره، نگاه میکنه کتابا رو تا زمان حاضر، فکر کنم تا 2019 نگاه میکنه. 3 تا اسم مختلف و اینجا انیشتین رو داره نگاه میکنه، آینشتاین، شرلوک هولمز و فرانکنشتاین. نگاه میکنه که ببینی که اسمای اینا هر کدوم چقدر تکرار شده، چقدر توی کتابا اومده. یه مطالعات فرهنگی میشه روش کرد دیگه، مثلا که چقدر علاقه به اینها زیاد شده، حالا میشه تعمیم داد، میشه فقط خود اینها رو نگاه کرد. مثلا تو این مورد خاص خب جالبه که درباره انیشتین اگر که نگاه کنید این آبی است، همینطوری خب اطلاعات زیاد شده و توی کتابا اسمش خیلی بیشتر اومده، مخصوصا تو این دوره بعد از جنگ جهانی دوم خیلی بیشتر از شرلوک هولمز و فرانکنشتاین و ایناست. ولی بعد یه جایی تو دهه 80 میلادی اینا میان میزنن جلو و بعدن اصلا شما ببینید که شرلوک هولمز مثلا چه اوجی میگیره یهو بعد از سال 2000، یهو یک شیب خیلی تندی داره. اوج مثلا احتمالاً محبوبیت شرلوک هولمز هم میشه اینطوری بررسی کرد دیگه، اون شخصیت و اون کارا رو. اصلا این چرا برای من مهم شد؟ یه اپیزود ما توی پادکست پلاس داشتیم اقتصاد روایی، نراتیو اکونومیکس. ایشون یه حرف عجیبی میزد، نویسنده میگفتش که روایت ها، نراتیو ها، اینا باعث اتفاقات اقتصادی میشن. ما برعکس اینو خب خیلی شنیدیم که مثلا اتفاقات اقتصادی اینا یه رفتارهایی رو باعث میشن، باعث یک به وجود اومدن مثلا یه موجهای اجتماعی ممکنه بشن. این برعکسش رو میگفتش که یه داستانایی اصلا، حتی رفتارم نگیم، یه قصه های، یه روایت هایی در طول تاریخ اینها باعث اتفاقات اقتصادی میشن. حالا اونجا بازش هم میکرد، یه سری روایت هایی رو نشون میداد که تکراری ان، هی تکرار میشن، در قالب های مختلف هی تکرار میشن. حالا اینا رو جزئیاتش توی اون اپیزود باید بشنوید، خیلی خیلی جذابه، کاملترش هم طبعا توی کتابه. منتها یه اشاره‌ای داشت میکرد وقتی درباره روایت‌ها صحبت میکرد به این ابزار گوگل بوکس انگرام ویو. بعد اونجا برای من خیلی جالب شد، گفتم حالا بیام ببینم چطوریه این. خب این مثالی که خودش باهاش نشون میده، مثالی که من باهاش کار کردم اول نگاه کردم، یه مثال جالب پرشیا بود. پرشیا خب اسم قدیم ایران میدونیم دیگه، تا همین مثلا کمتر از 100 سال پیش ایران رو به اسم پرشیا میشناختن. توی متون هم که نگاه میکنی، توی کتابا هم که داره نگاه میکنه، میبینه که توی قرن 19 مثلا یه جای اوج گرفته. تکرار این اسم به نظر میرسه خیلی زیاد شده توی کتابا. باید با دقت بخونیم، این نمودار باید حواسمون باشه چه محدودیتایی داره، محدودیت‌های زبانی، محدودیت‌های دیگه. ولی حالا من دارم برخورد اولیه خودم رو توضیح میدم. میبینیم که یه جایی چه اوجی گرفته، بعد در طول قرن 20 خیلی خبری دیگه نیست. یعنی از اواخر قرن 19 دیگه درباره پرشیا خیلی صحبتی نمیشه. اینا دیگه تقریبا میرسه بعد از انقلاب مشروطه و اینای ما خیلی خبری نیست. در طول دوران پهلوی و رضا شاه و محمد رضا شاه و اینا، و بعد اینجا دیگه انقلاب میشه کماکان. خب اسم کشور ایران ها، ما داریم نگاه میکنیم ببینیم به پرشیا داره چه توجهی میشه توی کتاب و اینا. اتفاقی نیست، خبری نیست. بعد از 2000 به نظر میرسه که یه اوجی میگیره، مخصوصا اینجاها دیگه تا از 2004-5 اینا دیگه زیاد میشه. از اینجا هم شیب خیلی شدید میشه. از 2008 به بعد شیب خیلی زیاد میشه، شیب تکرار کلمه پرشیا توی کتاب ها
کتاب‌ها و مقاله‌ها و اینا. و بعدم دوباره بعد از 2016 2015 به نظر میرسه که شروع میکنه به افتادن. من اصلا وارد تحلیلش و چرا و اینا نمیخوام بشم. کار داره، کاری هم نیست که همینطوری با یه نمودار نگاه کردن بشه انجام داد. فقط میخوام بگم که این ابزار وجود داره، میتونه ابزاری بشه برای هم بازیگوشی و کنجکاوی، همین که بعدن خب بهانه‌ای بشه برای تحقیقات جدی‌تر. بعد یه سری کارهای مقایسه‌ای میشه کرد، مثل همون که واسه انیشتین و مثلا فرانکنشتاین و اینا مقایسه کرده بود. کارهای مقایسه‌ای میشه کرد. مثلا ما اومدیم مقایسه کردیم همین پرشیا رو، از همون ایده‌ای که با پرشیا شروع شد، پرشین کت، پرشین راگ، فرش ایرانی، قالی ایرانی و مثلا گربه ایرانی، گربه‌ای که به عنوان گربه ایرانی معروفه. اینم حالا قبلا که اصلا خیلی خبری ازش نیست، یه پیکای ریزی زده اینجا ولی خیلی خبر زیادی نیست. این اتفاقا برعکسه، توی تمام قرن 20 که پرشیا خیلی خبری نبود، ولی این دوتا محصولی که حالا به اسم پرشین شناخته میشدن و شناخته میشن توی دنیای غرب، اینا اوج گرفتن. حالا اوج هم باز توی مقیاس و اسکیل خودشون، و مخصوصا پرشین راگ از بعد از اینا دیگه اتفاقات بعد از انقلابه. شاید مثلا مال بعد از اینی که مهاجرت خیلی زیاد بعد از انقلاب توی دهه 80 یه اوج خیلی بلندی گرفت و بعد دوباره افتاده. و جالب اینه که ببینید الگوهاش چه شباهت‌هایی یه جاهایی به هم داره. مثلا اینجاها رو می‌بینید که شباهت به هم داره، اینجاها رو می‌بینید که اوج و فروداش به هم دیگه شباهت داره. این دوتا نمودار اسکیل اندازه‌ها با هم فرق می‌کنه ولی اوج و فروداش به هم شباهت داره، الگو به هم شباهت داره. و همچنین اینجا اتفاقی که بعداً اینجا میفته خیلی جالبه که اینجا توی کتاب‌ها این دوتا الگوشون به هم خیلی شبیه. پرشین راگ رو مقایسه کردیم با پرشین کت. دیگه چی رو نگاه کردیم ما؟ دیگه پرشین گلف و عرب گلف، عربیان گلف. ما میدونیم اسم درستش خلیج فارس، پرشین گلف توی همه اسناد قدیمی هم اینطوریه، ولی خب دیدیم که از این واژه عرب گلف هم استفاده میشه. حالا اینو میتونیم عربیان گلف هم بزنیم ببینیم فرقی میکنه یا نه. آره، عربیان گلف یه مقدار متفاوت میشه. اینم بگم اینا رو ما بعضی رو رفتیم توش ریزالت ها رو دقیق‌تر، نتیجه ها رو نگاه کردیم، دیدیم که تو خود کتابه نوشته پرشین گلف، ولی گوگل به یه دلیلی وقتی که آمده اینو ایندکسش کرده کیورد عرب گلف یا عربیان گلف رو هم براش استفاده کرده و اون باعث شده که اینجا بیاد، با اینکه تو متن اصلی کتاب فقط پرشین گلفه. حالا یه اسکرین شات اون رو هم میذارم توی همین ویدیو که ببینید. این اتفاقی خورده عجیبی بود برام. تو این متنا چیزی که توی کتاب اومده پرشین گلفه، ولی گوگل یه طوریه انگار که مثلا تو این نمودارا اون وقت نشون میده که مثلا عرب گلف هم گفتن. بعد اینا همینطوری با یه الگوی اینطوری زیاد شده میبینیم نسبتشون رو. و بعد خب اوجگیری دوباره رو اینجا اونجاهایی که فکر میکنم یه خورده دعوا هم جدی میشه، استفاده از پرشین گلف هم خیلی زیاد میشه. اگه یادتون باشه، شاید حالا خیلی یادتون نباشه، دور و بر سال 2000 و اینا بود، شاید از اولین موضوعات فارسی بود که تو اینترنت خیلی داغ شد که پرشین گلف و خلیج فارس و اینو داغش کنیم و از این صحبت. و توی کتاب ها به نظر میرسه از نظر مقایسه ارجاعی الان یه همچین وضعیتی داره. از نظر مقایسه خلیج فارس که اسم درستشه پرشین گلف با اون اسم جعلی عربیان گلف. دیگه چی؟ دیگه دو تا شاعر ایرانی رو ما گفتیم نگاه کردیم، مقایسه کردیم، سعدی و حافظ توی کتابای انگلیسی. اینجا شما میتونی زبانش رو هم مثلا بگی که نه من میخوام توی امریکن انگلیش فقط نگاه کنم، توی بریتیش انگلیش نگاه کنم، توی فیکشن نگاه کنم، توی چاینیز نگاه کنم. زمان رو هم حالا میتونی یه خورده تغییر بدی، بازی کنی. حافظ و سعدی رو ما نگاه کردیم. یه اتفاق جالبی که اینجا میفته، باز حالا مشابهت‌های نمودار جالبه، ولی باز یه اتفاق جالب اینجا اینه که از بعد از دهه 50 اینجا حافظ داره مثلا یه اوجی میگیره که سعدی داره نمیگیره. یعنی با یه اختلافی این داره میره به سمت بالا و این داره نمیره به سمت بالا. به اینم میتونیم مثلا فرض کن خیام رو هم اضافه کنیم. این جالب میشه. خیام خب یه اوجی در قدیمتر داره، خیلی زودتر فکر میکنم ترجمه شده، داستانش هم احتمالاً شنیدیم. بعد توی اول قرن 20 هم خیام اوجی میگیره که حتی شهرتش، تکرار اسمش توی کتابا از حافظ و سعدی بیشتره، بعد دوباره با اونها کم میشه ولی همچنان از اونها بیشتره تا نیمه قرن 20. از نیمه قرن 20 که به نظر میرسه توجه به حافظ بیشتر میشه و توجه به خیام کمتر میشه، ولی همچنان از سعدی بیشتره. به نظر میرسه در این سالهای اخیر داره از سعدی کمتر میشه تکرار اسم خیام. خب این یه معرفی خیلی کوتاه بود از این ابزار بسیار جالب گوگل. شما هم اگر که خوشتون آمد، کنجکاو شدید، سرچ کردید، چیز جالبی پیدا کردید، لطفاً حتما کامنت بذارید، من ببینم و منم
لذت ببرم. دم شما گرم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس بود.